اینا چیه بچه‌ها؟ پیچ. اما من میگم فقط برای پیچ گوشتی استفاده نمیشه. اگه تو کانال ما باشی همیشه میتونیم ما از وسایل ساده سلاح‌های خفن میسازیم. همین پیچ قراره چی بشه؟ قرار میشه تبدیل بشه به یک سلاح فوق‌العاده خفن در جهان. چجوری بچه‌ها؟ فقط کافیه امروز با ما باشی، چون قراره یاد بگیری از یه پیچ یه سلاح بسازی و یاد بگیری از پیچ به جای پیچ گوشتی درست ازش استفاده کنی. حتما تا آخر ویدیو همراه ما باش، لایک کن، ساب کن، چون همیشه تو کانال ما وسایل ساده تبدیل میشن به خطرناکترین وسایل نینجا. پس حتما لایک کن و ویدیو رو تا آخر ببین. آخر ویدیو این مهمترین نکته رو گفتیم برای پرتاب پیچ. اینو فراموش نکنید. بریم که داشته باشیم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با یه حرکت فوق‌العاده خفن بچه‌ها. امروز می‌خوایم با پیچ کار کنیم، اما می‌خوایم چیکار کنیم؟ می‌خوایم از پیچ به عنوان یه سلاح پرتابی استفاده کنیم. همونجور که می‌تونیم چاقو رو پرتاب کنیم، ببینیم می‌تونیم پیچ رو پرتاب کنیم یا نه. و می‌خوایم کامل غیر پرتاب کردنشو خیلی ساده تو چند دقیقه براتون توضیح بدیم. پس امروز حتما با ما همراه باشین و تا آخر ویدیو رو حتما ببینید. لایک و ساب فراموش نشه. خب بچه‌ها، حالا نحوه پرتاب چیه و چجوریه؟ پیچ بچه‌ها همینجوری که پشت پیچ سنگین‌تره و برخورد اگه بخواد اتفاق بیفته معمولا از پشت اتفاق میفته. اما حالا وقتی بخوایم بالون رو پرتاب کنیم چجوری باید پرتاب کنیم که اون برخورد درست بشه؟ خب بچه‌ها خوب دقت کنید، چند مدل برای پرتاب داریم. من هر مدل امتحان می‌کنیم ببینیم کدوم مدل برای پیچ بیشتر جواب میده. مدل اول می‌خوام از نوک پیچ امتحان کنیم ببینیم پیچ برخورد داره یا نه. همینجوری که دقت کردیم بچه‌ها برخورد ما از پشت بود. حالا دوباره با همون پیچ بچه‌ها، با همون پیچ ما می‌خوایم از پشت بگیریم. دفعه پیش نوک پیچ گرفتیم، این بار می‌خوایم از پشت پیچ بگیریم. پرتاب می‌کنیم با پیچ. این دقت کنیم بچه‌ها برخورد داشت. خب بچه‌ها دیدین همونجور که دیدین که از پشت که پیچو گرفتیم پرتابش راحت‌تر بود. حالا من می‌بینم از فاصله نزدیک شروع می‌کنم به پرتاب کردن تا میام فاصله عقب. ببینید دقیقاً قلق گرفتن پیچ و پرتاب پیچ. خب بچه‌ها می‌بینید من الان فاصله تقریباً 1 متر. از پشتم گرفتم بچه‌ها، می‌خوام پرتاب انجام بدم. برخورد داشت و برخورد خیلی خوبی هم داشت بچه‌ها. برخورد خیلی خوب بود. خیلی دقت کنید بچه‌ها. برخوردی که داشتیم برخورد خیلی خوب. از فاصله 1 متر. حالا من فاصله رو بیشتر می‌کنم، فاصله ما تقریباً 2 متر. بچه‌ها بریم برای فاصله 2 متر. با فاصله 2 متر امتحان کنیم ببینیم از پشت پیچ بگیریم بهتر جواب میده یا از جلو. از پشت من پیچ گرفتم. خیلی اوکی نشد. حالا من می‌خوام از جلو امتحان کنم. و برخورد داشتیم بچه‌ها. برخورد داشتیم. پس بچه‌ها من الان فاصله 1 متر پرتاب کردم، از پشت تعادلش بیشتر بود. فاصله 2 متر ما شد. پیچ از جلو گرفتیم و پرتاب دقیق‌تر داشت. حالا من یکم فاصله رو بیشتر می‌کنم. فاصله احتمالاً این فاصله 3 متر. فاصله 3 متر امتحان کنیم. من 3 متر می‌خوام از پشت پرتاب کنم دوباره. چون ظاهراً فاصله مختلف که امتحان کردیم از پشت تعادلش برای برخورد بیشتر بود، یعنی احتمال برخورد میبره بالاتر و قدرتش هم بیشتر. حالا امتحان کنیم از فاصله 3 متر خوبه تقریبا الان چون برخورد فوق‌العاده بود و قدرت. برخورد فوق‌العاده و قدرت. پس بچه‌ها حالا دقت کردین پیچ درست یه سلاح ساده است، یه وسیله ساده است، اما میتونیم به عنوان سلاح استفاده کنیم. فقط بلد باشین چجوری قلقی کنیم. من الان از فاصله 1 متر امتحان کردم، 1 متر به قول معروف از پشت گرفتم، بهتر جواب داد. 2 متر جلو گرفتیم، حالا تا فاصله مختلف امتحان کردیم، جلو و پشت گرفتیم تا قلقه کلی پیچ اومد تو دستم. پس نحوه پردازش بچه‌ها دقیقاً همینه، اینکه تو فاصله‌های مختلف باید امتحان کنیم تا نقطه پرتاب بیاد تو دستمون. الان من آخرین پرتابم به این صورت بود، همونجوری که بهتون نشون دادم، فاصله 3 متر خوردی. حالا با اینکه پیچه و خیلی سبکم هست اما برخورد خودش رو داشت و تونست سیبمو کاملا سوراخ کنه. پس بچه‌ها روش پرتاب دقیقاً همینه، اینکه تو فاصله‌های مختلف امتحان کنیم. اگر دوست داشتین بچه‌ها سلاح دیگه بهتون نشون میدیم. من کلید رو قول دادم، حالا تو کلیپ بعدی احتمالاً پرتاب کلید رو بهتون آموزش میدیم. اما می‌خواستم این کلیپو بگیرم که بگم هر وسیله‌ای میتونه سلاح باشه، فقط بستگی داره چجوری ازش استفاده کنیم و چجوری تو دستمون قرار بگیره و چجوری ببینیمش. این خیلی مهمه.
اگه دوست داشتین حتما حمایت کنید، لایک کنید، ساب کنید و حمایت شما بیشترین انگیزه رو اونا. خیلی دوستتون دارم بچه‌ها.